یو چه خبری یوتیوب؟ من علیم و امروز اومدم که راجع به کفشام یه داستانی رو بهتون بگم. یه مدت قبل من از بنده بلندمش یه جفت کفش گرفتم و با خودم گفتم که بیام برای اینا یه تیزر تبلیغاتی بسازم. باید بهتون بگم که این تیزر هیچ اسپانسری نداره و من فقط برای تجربه شخصی خودم این ویدیو رو ساختم. پس بزن بریم. واسه شانس فرصت نکردم که ازش استفاده بکنم، اما خب یادم یه مدت خط من از بنده بلندمش یه جفت کفش گرفتم، اما هنوز فرصت نکردم از اون استفاده بکنم. بنده هم امروز اومدم داستان کفشام رو بهتون میگم. یه مدت قبل من از بنده بلندمش یه جفت کفش گرفتم. یه مدت قبل من از بنده بلندمش یه جفت من علیم و امروز اومدم که داستان کفشام رو باهاتون انجام. Every minute with the fever dreams, I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the